خانم ها آقایان، با درود دوباره، امیدوارم تندرست باشید و پرتوان از هر جای این برنامه رو ببینید، چه شب چه روز. امیدوارم ساعت خوبی رو سپری کرده باشید و زین پس همین گونه بمونه. با تینا در خدمتتون هستیم. بله، منم درود میگم به شما عزیزان در ایران و همچنین به دوستانی که در کامیونیتی من و تو و از طریق یوتیوب دارن ما رو دنبال میکنن. خب این چند شب واقعا اینجا ما یه تجربه متفاوتی داشتیم از طریق تماس‌های رانندگان عزیز از ایران. راه حلا رو ارائه میدادن، اون راهکاراشون، اون کارهای شگفت انگیزی که برای پیشبرد اعتصابات انجام داده بودن. من الان 2 شبه هر شب 2 تا قهرمان تا حالا انتخاب کردم برای من و توها که به نظرم هر کدوم کارهای بسیار ارزشمند و متفاوتی رو انجام داده بودن. دیشب آقای وحید بود از بندرعباس که گفتن که ما ماشینای متفرق و سویچاشون رو گرفتیم ولی ازشون پذیرایی کردیم، گفتیم همراه ما باشن، که خب اون خودش باعث شدش که هم یه همدلی بیشتر بشه، همون راننده ها متوجه بشن که این دوستان چرا این کار رو دارن انجام میدن و هم خب خودشون هم به یه شکلی به اعتصاب بپیوندن. مهدی از بوشهر بود که گفتن که من کرایه نشین دارم. البته که گفتن کرایه نشین های من راننده کامیون نیستن، اما در این فضا چون اونا احتیاج دارن من این کار رو میکنم، برای 1 ماه اجاره رو نمیگیرم. 2 قهرمان منطقه. من بی‌صبرانه منتظرم که از عزیزانمون امشبم بشنوم که چه راهکارهایی دارن، چه کارهای مثبتی رو انجام دادن، چون فکر میکنم که همه هم‌میهنانمون باید ادامه بدن به این حمایت‌های حیاتی ولی نامرئی که غیر قابل ردگیری و نامرئی اما بسیار حیاتی که از اعتصابات میتونه پشتیبانی کنه. بله بیشک. امروز میخوایم در این باره صحبت بکنیم. نبرد اراده ها میان حکومت سرکوبگر و کامیونداران با شرف که مطالبات به حق دارند در این فضای بحران زده کشور به کدام سمت و سو خواهد رفت و اصولاً ما چگونه میتونیم از این اعتصابات حمایت کنیم و بتونیم گسترش رو پهناورتر بکنیم، به اقشار دیگه برسه. میدونیم اقشار دیگه هستن ناراضی هستن، نه از درآمدشون راضی‌ان، نه از شرایط کارشون راضی‌ان، نه از بیمه هاشون، نه از حقوق هاشون و مسائلی از این دست. خودتون از من آگاهتر هستید در این زمینه ها و با هم میخوایم هم فکری بکنیم، به هم خوراک ذهنی بدیم، ببینیم چگونه میتوانیم گستره این اعتصابات رو پهناورتر بکنیم و به اقشار دیگه و اصناف دیگه کشیده بشه و بتونیم یک اتفاق مهم و تاریخی رو رقم بزنیم. به کامیونداران عزیز و راننده های ماشین های سنگین هم بگم شاهزاده رضا پهلوی همونطور که در بخش خبر در میز خبر دیدید مصاحبه‌ای داشتن با شبکه فاکس و در اون شبکه اعتصابات شما رو بیان کردن، گفتند، صدای شما بودن. خدمتتون عرض کردیم جامعه جهانی به زودی نگاهش به سمت شماها خواهد برگشت و پیگیری میکنن و رصد میکنن پویایی شما رو. امیدوارم اقشار دیگه هرچه زودتر به این اعتصابات بپیوندن که این کارگران و این راننده های کامیون پوزش میخوام تنها نمونن. 7مین روز اعتصابات رو داریم سپری میکنیم، پشت سر گذاشتیم. اعتصابات به قوت خودش همچنان باقی است. راننده های نیسان های آبی از دیروز، پیروز و ادامش امروز به این اعتصابات پیوستن. ویدیوهای بسیار دلگرم کننده ای از کشاورزان عزیزمون داشتیم که گفتن محصول ما سر بی آبی و بی برقی به فنا رفته، ما رو بهونه نکنید برای سرکوب کامیوندارا، ما اصلا مشکلی نداریم با این اعتصابات که انجام دادن. و اونور صحبت هم شنیدیم. امشب میخوام بحثو در این باره ادامه بدیم. من شماره تماس رو خدمت دوستامون بخونم تا تماس وصل میشه نکات تینا رو بشنویم، ببینیم تینا برامون چی داره که با هم گوش بدیم. بله سپاسگزارم. من فقط شماره رو نخوندم هنوز. یه شماره رو بخونم اگه به من اجازه بدی. 2044 1207 240 278 زیرنویس هم شده براتون. این QR اینو اگر اسکن بکنید شماره بروز شده میاد روی نمایشگر گوشیتون. 2044 120 40 278 شماره تماس واسه تینای عزیز با شماییم. بله سپاسگزارم. اجازه بده که من مثل همیشه یه درود ویژه بفرستم به عزیزانی که اینجا در کامیونیتی من و تو به من و شما درود گفتن، دارن بحثو دنبال میکنن. مستوره وفایی، فافا، بهزاد تبریزی، زویا سیستانی، بردیا پیروزی، روشن عزیز و دوستان دیگه ای که اگر اسمش رو نخونم برای اینکه همینطور سریع به خاطر پیام های شما این داره جلو میره، منم درودی ویژه میفرستم بر شما.
اما امید چند تا نکته رو میخوام راجع به اعتصابات، همینطور که خودت اشاره کردی، واقعا این اعتصابات بسیار متفاوت. مهمان هامون هم بحث کردن به لحاظ گستردگیش متفاوت، به لحاظ عمقش متفاوته و همینطور که امروز خودت اشاره کردی ما جمع‌های دیگر و اخشار دیگری رو داشتیم که اضافه شدن، از جمله تاکسیداران در جزیره کیش، لنجداران که در بخش خبری دیدیمشون، ویدیوهای حمایتی بسیاری که از کشاورزان امروز دریافت کردیم به این نکاتی که شما گفتی اشاره کردن. در خوزستان تجمعاتی رو داشتیم، نانوایان، کسایی که نانوایی دارن اونها هم پیوسته بودن، در شهر قم بوده، در اهواز بوده و داری میبینی که اتفاقا این گسترده تر میشه. در روند انقلاب فرانسه ما یه خیزش نانوایان داشتیم که دم کاخ رفته بودن ها، یعنی نشانه تاریخیش هم داریم که نانوایان دست به کار شده بودن. الانم مطالبات به حق دارید. آردتون اون برکتی که بهش میگیم برکت خداست، اون گندمی که آرد میشه میاد باید نون بشه دست مردم برسه، داره حروم میشه، دور ریز داره و یک جا باید جلوی این اسراف و اونم تو این شرایط بحرانی میهن گرفت دیگه. این نانوایان هم مطالبات به حقی دارن، باید بیان پای کار وایسن. بله و میخواستم بگم که بانو فاطمه سپهری، یعنی این بانوی میهن پرست و میهن دوست و آزاده، همراه با برادرشون که ایشون هم در زندان هستن، حمایت کردن از اعتصاب کامیونداران. بینندگان عزیزمون تماس گرفتن، خیلی از رانندگان اشاره کردن که چرا دانشجویان در کنار ما قرار نمیگیرن. خواستم بگم لحظاتی پیش خبرنامه امیرکبیر اکانتی هستش که اخبار دانشجویی رو اعلام میکنن، حمایت حداکثریشون رو از اعتصابات سراسری کامیوندارای ایرانی اعلام کردن. یک بیانیه مشترکی رو دادن گروهی از نهادهای فعال در جنبش دانشجویی ایران که حالا میتونن این رو ما حتما در شبکه‌های مجازی مناطو هم کار میکنیم و خواهش میکنیم اونجا میتونید دنبال کنید. زمان داریم اگه بتونیم بندای آغازینش رو بخونیم. حتما اشاره کردن به اینکه اعتصابات از روز دوشنبه 29 اردیبهشت شروع شد در بندر عباس و خب اون جرقه‌ای شد که آحاد ملت ایران مدت‌ها در انتظارش بودن. همه عزیزانی که با ما تماس میگیرید میگید فراخوان چی شد؟ چرا یک روز مشخص؟ این همون فراخوان ملیه برای اون اقدامی که شما منتظرش بودین. ما نمیتونیم این فرصت‌ها رو به این شکل از دست بدیم و پشت سر بذاریم و بگیم که چرا فراخوانی مطرح نمیشه. اینا اون بزنگاه‌هاییه که اون پنجره‌هایی که برای ما باز میشه و باید ازشون استفاده کرد. اشاره کردن که کامیوندارای ایرانی امروز آگاهانه و مسئولانه در خط مقدم مبارزه ایستادن که خواسته های عمومی رو نمایندگی میکنه. این اعتصاب بازتابی از دردهای یک ملت آزادیخواه و تجسم اراده‌ای برای رهایی است که به نظرم نکته بسیار مهمیه، یعنی صرفاً مرتبط به کامیوندار نمیشه. اعتصابی است برای همه ما ایرانی ها. اصناف و اتحادیه ها به عنوان نیروی اجتماعی و اقتصادی نقشی مؤثر و کلیدی در کنشگری شهروندان علیه حاکمیت جمهوری اسلامی ایفا میکنند و گفتن ما نهادهای فعال در جنبش دانشجویی ایران حمایت قاطع و همبستگی کامل خودمون رو با کامیونداران و اعتصاب ایشان اعمال میکنیم. همچنین از دیگر اعلام میکنیم. همچنین از دیگر انجمن‌ها، سازمان‌ها، اصناف، اتحادیه‌ها و شخصیت‌های فرهنگی، هنری، سیاسی و اجتماعی در داخل و خارج از کشور می‌خوایم با صدای رسا از این اعتصابات پشتیبانی کنند. بسیار عالی. هر اندازه بدنه جامعه پشت این اعتصابات بیاد قرار بگیره، هزینه سرکوب این اعتصابات برای حکومت بالا خواهد رفت و احتمال شکست شدن اعتصابات خیلی میاد پایین درصدش. پس بنابراین الان دانشجوها آغاز کردن، نانواها آغاز کردن، کشاورزا گفتن ما حمایت میکنیم، راننده های تاکسی همینطور. ما چشم انتظار دیگر اصناف جامعه هستیم که بپیوندن به این کامیونداران و گروه‌های گوناگون اجتماعی که حمایت همه جانبه خودشون رو اعلام کردن. همونطور که تینا اشاره کرد، بانو فاطمه سپهری از زندان با اون حالی که دارن هممون در انتظار، هممون ازش خبر داریم و در انتظار بهبودیشون هستیم، پیامی رو دادن
حمایت تمام قطع کردن، برادرشون همینجور. بسیاری از زندانیای دربند و آزادیخواه حمایت خودشون رو اعلام کردن. همون روز نخست شاهزاده رضا پهلوی حمایت خودش رو اعلام کرد. مردم جامعه دارن حمایت خودشون رو اعلام میکنن. یک اتفاق ملی میهنی و تاریخی رو داریم رقم میزنیم. دارید رقم میزنید، ما فقط تلاش میکنیم صداتون باشیم. رفقا پای کار بیستید و مواظب باشین این اعتصابات به هیچ شکلی نشکنه. خوب دارید جلو میرید. تینا عزیزم اگر نکته خاصی نیست من برم سراغ تماس. بعد از اینکه این تماسو گرفتی یه سری دم شما گرم، سپاسگزارم. با کیوان صحبت میکنم از سپاهان اصفهان بهمون زنگ زده. کیوان درود بر تو، رو خط برنامه. درود بر شما. درود به تو کیوان عزیز. زنده باشین، وقتتون بخیر. شما هم سپاسگزارم، در خدمتیم. قربونتون برم، خیلی خوشحالم صداتون رو میشنوم. ما هم. زنده باشین. عرضم به خدمتتون که من خودم کارگر یه شرکت خصوصی هستم. بله. و به نظر من اگه که با مشکلات خیلی زیادی که کارگرها دارن، فکر میکنم اگه این اتفاق بیفته و کارگران به این اعتصاب اضافه بشن، یه اعتصاب خیلی مصالحت آمیز، یه اعتصابی که نتونن بونه داشته باشن، آتو نداشته باشن، یه اعتراضی که برسونیم به گوششون که آقا این کارگر یه قشر خیلی عظیم از جامعه رو داره تشکیل میده و محدود به فقط مثلا یه سری شغلای خاصی، خیلی گسترده است و اگه که یه ذره این آتیش زیر خاکسترن. یعنی شما باورتون نمیشه ما توی شرکتمون الان چند روز حقوقمون عقب افتاده، 5 قرار بوده بریزن. اگه چه یه کوچکترین اتفاقی توی رستوران موقع غذا یه قاشق بیفته رو زمین، 100 نفر 200 نفر همه حقوق میکشن، همه اعصاب خورده، همه عصبی هم. به نظر من جمهوری اسلامی داره میلیارد هزینه میکنه، میلیارد دلار داره هزینه میکنه که درست نشه وضعیت. نظر من اینه که درست نشه، لزومی نمیبینه درست بشه. بله و من در خدمت شما هستم. خدمت از ما سپاسگزارم از تماست کیوان عزیزم. و همونطور که اشاره کرد بله کارگران، من فکر میکنم با توجه به شرایط کاری که دارید، سختی کاری که دارید، ناایمن بودن محیطای کاری که دارید، بیمه هایی که نیستش و حقوق های به شدت پایین، شما اصلا باید جزو نخستین اقشاری می بودید که دست به اعتصابات می‌زدید، دست از کار می‌کشیدید. ما وقتی صفحه حوادث خروجی خبرگزاری گوناگون رو دنبال می‌کنیم، روزی نیستش که صدها کارگر به دلیل ناایمن بودن شرایط کاریشون دچار نقص عضو نشده باشن یا جان خودشون رو از دست نداده باشن با شوربختی. شما هم باید بپیوندید به این اعتصابات. من فکر می‌کنم با خانم فاطمه سپهری تینا عزیزم صحبت بکنیم از شیراز و بیایم سراغ مطلبی که شما می‌خوای برامون بگی. خانم سپهری درود بر شما، رو خط برنامه هستید. درود، شب شما خوش. شبتون آروم خانم. اول خواستم بگم من که دست زحمتکش همه رانندگان رو میبوسم، از همشون تشکر میکنم که این بار سنگین رو به دوش میکشن. و بعدش میخواستم به هموطنانم هم میهنانم بگم که ما هم باید سهم خودمون رو انجام بدیم. در این راستا باید همپای اونها به تو جایی که خودمون میتونیم کاری انجام بدیم، کاری رو که میخوایم انجام بدیم. اون چیزی که به نظر من میرسه که بقیه اقشار رو بتونه همراه کنه اینه که الان فصل ثبت نام مدارسه، مدارسی که حوزه علمیه و سپاه پاسداران میخوان اداره‌اش رو کنن. چی میخوان اینا به بچهای ما یاد بدن؟ بچهای ما توی مدرسه ها میخوان چی یاد بگیرن؟ به نظر من در یه حرکت جمعی ثبت نام مدرسه ها رو انجام ندیم. به چه ایده خوبی. یک سال مدرسه نرفتن بچهای ما هیچی از دست نمیدن. 1 سال دیرتر میان به جمع بیکاران اضافه میشن. بله. این 1 سال هیچ اتفاقی نمیفته، ولی با این کار قشر معلم، آموزش پرورش و خیلی وابسته های دیگه به این قشر بهشون به اعتصابات اضافه میشن. به نظر من این یک راه همگام شدن با راننده هاست. سپاسگزارم، بسیار نکته خوبی رو بهش اشاره کردید. ممنونم ازتون تینا عزیزم. نظر شما راجع به این تماس و مطلب خودت لطفاً. بله، من یه نکته‌ای که میخوام اول از همه اجازه بده که بگم که آقای بهروز خان علی دیروز هم همراه ما بودن. من بی نهایت از شما سپاسگزارم. هم 10 تا هدیه دادین، هدیه عضویت، و هم پیامی رو نوشتید که برای ما و همکارانم در اینجا بسیار ارزشمنده. نوشتید که نتفلیکس سابسکریپشن
سابسکریپشنتون رو در نتفلیکس کنسل میکنید و برای اینکه از مناطو حمایت کنین، چون باور دارین که مناطو یک کانال تلویزیونی نیست بلکه یک جنبشه و باور دارید که نوشتن که هر ایرانی خارج از ایران این مسئولیت رو داره که از ایران حمایت کنه. یه نکته‌ای هم که میخواستم بگم، یه عزیزی آقای کاوم، به نظر من کاوه آهنگر، به درستی نوشتن و این دقیقاً همون نقشیه که در واقع گروه‌های سیاسی خارج از کشور میتونن ایفا کنن. اون هم اطلاع رسانی به نهادهای بین‌المللی درباره اعتصاباتیه که داره پیش میره مستند سازی کنن، اطلاعات رو در اختیار نهادهای بین‌المللی قرار بدن، رسانه‌های بین‌المللی قرار بدن و همچنین بتونن کامیونداران رو در کشورهای دیگه با خودشون همراه بله. کنن. این اتفاق داره میفته در چند کشور، من خبرش رو دارم، حالا به زمانش صحبت میکنیم دربارش. اجازه بدید من با یکی از راننده‌های بازنشسته صحبت بکنم از مشهد به نام خدانور، بهمون زنگ زده. خدانور درود بر تو، رو خط برنامه هستی. سلام امید جان. به روی ماهت خدانور، درود به تو. خسته نباشی. سپاسگزارم، شما هم. عرضم به حضور شما پیام دارم برای همکار خودم. بله. من یه بازنشسته ام. الان همکار ما استارت زدن. حرکتش با مایه. منظورتون بازنشسته‌های کشور هستش؟ بله بله. بله. توضیحتون رو میفرمایید خواهش میکنم. بله، دارم میگم که راننده‌های همکار خود ما استارت رو زدن. بله. ولی حرکتش با مایه. ما باید حرکت کنیم، باید ادامه بدیم. بله، پیگیری و حمایت اجتماعیتون رو نشون بدید. بله. ترام هم که تو از کار داره، او داره کار خودشو میکنه. با امید ترام نباشین. خود ما باید دست خود بگیریم، با هم دیگر راه بیفتیم. بیشک از روز نخست هم صحبت همین بود. خیلی سپاس. چه توصیه‌ای دارید برای همکارانتون که اعتصابات رو به روز هفتم رسوندن؟ همکارمون میگم بله، من خودم هم خارج از کشور کار کردم، هم داخل ایران. امید جان، راننده هم نبودم، ماشین مال خودم بود. چیزی نمیمونه، خدا شاهده. یعنی هر چی کریه میره بالا، باید هزینه ما میشه خدا میکردیم کریه نره بالا، چون هزینه‌اش بیشتر میشد. درسته. به خاطر همون چیز به ما نمیموند. الان موقعیت خیلی خوبیه. همکارمون الان استارت دادن، بقیش با مایه. بله. یعنی باید همکاری کنیم، دست هم دیگه بگیریم راه بیفتیم. دم شما گرم، پیامتون رسید. الان موقعیت دیگه از این موقعیت بهتر فکر نکنه گیر بیاد. بزنگاه بسیار خوبیه. بزنگاه بسیار خوبیه. سپاسگزارم خدانور از تماست. و من یکی نکته‌ای رو بگم در پیرو صحبت‌های خدانور. ما همیشه از بازنشسته‌ها گله کردیم که چرا خرجتون از بقیه جامعه جدا کردید، برای خودتون پراکنده میرید، چرا پشت جامعه نمی‌ایستید، چرا در سال 4 ساله پشت جوونا نایستادید. الان یک موقعیتی پیش اومده که بتونن خودشون رو به جامعه ثابت کنن و پیشگام بشن برای این آشتی ملی. الان میتونید خودتون رو ثابت کنید که نه، همچنان قلبتون برای جامعه میتپه، هنوز مهر میهن در دلتون هست. و کی گفته ما خرجمون رو سوا کنیم؟ نه خیر، ما میایم پشت کامیوندارا میایستیم، این اعتصابات رو حمایت میکنیم. الان به زنگای خوبیه که شما هم بالاخره نقشی داشته باشید در این دگرگونی عظیمی که در راه است. بله، من خواستم بگم بلو برامون اینجا نوشتن، برای کامیونداران پیام دادن. یکی از اعضای کامیونیتی ما نوشته که کامیوندارای عزیز، رژیم توانایی پاسخگویی به خواسته های شما رو نداره. ثابت قدم باشین، چرا که تنها دارایی اونها ماهیتشه که باید اون رو معامله کنه. و از امید آقای گل هم سپاسگزارم، نوشتن که منم اینجا تو اروپا راننده ماشین سنگین هستم، ناقابل 500 یورو فرستادم ایران برای دوستم، برای 10 تا از همکارام تو ایران. کاش میتونستم بیشتر بفرستم. اینو میگم که بقیه هم این کارو بکنن. آقای امید، آقای گل، من شما رو به عنوان یکی از قهرمانان اینجا نامتون رو مینویسم برای که در پایان برنامه اعلام کنم، چون باور دارم راهی که انتخاب کردید درسته. چون شرایط ایران امروز، ایران هر کشوری نسخه خودش رو داره، به این شکلی نیستش که ما بتونیم مثلا یک سازمانی ایجاد کنیم به صورت منسجم، کمک ها رو دریافت کنیم، بعد بفرستیم ایران، اینا رو تخصیص کنیم یا بین رانندگان کامیون و خانواده هاشون پخش کنیم. اما اون کاری که شما کردید دقیقاً اصل بر همین هستش. اگر شما در خارج از ایران راننده کامیون هستید، حتما همکارانی دارید که میشناسیدشون، میتونید به همین صورت دوستان دیگه کمک کنن. بله. حتما دوستان و آشنایان دارید که میشناسن خانواده های عزیز کامیونداران رو، که
شخصا میتونید انتخاب کنید. به این صورت قابل رهگیری نخواهد بود. یه نکته‌ای هم که خواستم بگم اینه که ما در ایران باید روی گلوگاه‌های حیاتی عزیزانمون تمرکز کنند. در ایران ما چند گلوگاه حیاتی داریم، مثل مسیر بندرعباس تهران، شهربندرم بخشی از این مسیر هستش. محور شرق به غرب در ایران یعنی مشهد به تبریز، یکی از محورهای دیگه اصفهان شیراز هستش که در واقع مهمترین محور مرکز کشور هستش. محور غرب رو داریم، همدان سنندج. تمرکزها باید بر روی این 4 محور باشه. اگر بتونید روی اینها تمرکز کنید، اگر شریان حیاتی و حمل و نقل در این 4 محور حیاتی در کشور که کامیونداران حتما بهتر از من میشناسن و میدونن متوقف بشه، این قطعا میتونه خیلی تاثیرگذار باشه و واقعا فلج کنه سیستم رو و قصدم فلج کردنه. خواستم بگم که حمایت‌های شما از کامیونداران عزیز الزاماً لازم نیستش که حمایت مالی باشه، لازم نیستش که حتما یک حرکتی رو اگر در توانتون نیست انجام بدید، میتونید به لحاظ روحی و روانی حمایت کنید. حالشون رو بپرسید، براشون پیام بدید، ازشون تشکر و قدردانی کنید و بهشون روحیه بدین که حس همدلی و همبستگی بیشتر بشه. بسیار عالی، سپاسگزارم از توضیحاتت. و یه مطلبی در پیرو صحبت‌های تو هم بگم، همونطور که در آغاز برنامه اشاره کردم، الان نبرد اراده ها میان حکومت سرکوبگر و ملت ایران به ویژه کامیونداران هستش. اونا میخوان اعتصابات رو بشکنن، ما میخوایم اعتصابات ادامه دار بشه و دامنه دار و گسترش پهناورتر بشه. بنابراین در این نبرد اراده ها ما باید با تمام قوا بایستیم پشت کسانی که اون خط جلو رو نگه داشتن که الان تو این کیس مشخص کامیونداران هستن. بچه‌ها نباید بذاریم این اعتصابات بشکنه به هیچ شکلی. کمک کنید، حمایت کنید، خواهش میکنم. بریم سری بزنیم به کرج، با شهریار صحبت کنیم. شهریار درود بر تو، رو خط برنامه هستی. سلام امید جان. بروی ما شهریار، درود به تو. مخلصم. من مراقب شدم از صرف کامنداران نیستم. بله. ولی پیشنهاد دادم در این رابطه گوش میکنیم که مردم پشت این کامنداران باشن. از جمله اینکه کارگران شرکت‌های خودروسازی میتونن سر کار حاضر بشن بدون درگیری و چیزی، بعد ولی سر کار نکنن، به طور تعصب بشنن تو محوطه ولی کار نکنن، یعنی مشغول کار نشن. بعد از طرفی هم این سرویسایی که برای این شرکت ها نیروهاش رو میارن میتونن برن کنار کامیوندارا تعصب کنن، نیرو نبرن، نیروی خود کارگرها رو نبرن خود کارخونه. این 2 تا مورد رو میشه پیگیری کرد و خود همکاری کنن با خود کامیوندارا و این کارگرها هم که میتونن با مردم همکاری کنن که پشت این کامیوندارا باشن. بله. که ان شاءالله این به یه نتیجه حاصل بشه. اتفاقا این موردی که شما گفتید دقیقاً همون اعتصاب‌های پشتیبان یا مکمل بهش میگن. وقتی که این گروه‌هایی که کمک میکنن زنجیره اعتصاب گسترده تر بشه، که این گروه‌ها دقیقاً همونطور که ایشون گفتن حتی انباردارها میتونن باشن، کسایی که تو گمرک کار میکنن. بله. کسایی که نمیتونن سوخت میبرن اما خب به دلیل امنیتی نمیتونن همراه با اعتصاب بشن، اما میتونن 2 ساعت بارو دیرتر ببرن، سوخت رو دیرتر ببرن. اگر شما 2 ساعت 3 ساعت سوخت رو دیرتر ببرید، اون جایگاه بنزین در واقع وارد بحث اعتصاب میشه. بنابراین بعضی وقتا با یه سری کارهای کوچیک، با یه تأخیرهایی میشه کارهای بزرگی کرد اگر دلتون واقعا همراه این اعتصابات هست. بله. یه چیزی بچه‌ها پرسیدن باید پاسخ بدم. با علامت سر متوجه نشدن، مثلا اینکه دیگه بعد بله. بریم سراغ تماس‌های تلفنیمون. سپهر بهمون زنگ زده از تورنتو. سپهر درود بر تو، رو خط برنامه هستی. سپهر جان. درود بر شما. درود به تو سپهر عزیزم. قاسم مراد گرامی و امید خلیلی. مخلص. بسیار سپاسگزار که شما برنامه‌های در واقع اعتصام کامیونداران رو پوشش میدید. من الان سر کار هستم، قاچاقی درام باشه از گویشت پیداست. بله. برو بریم. ببینید به حال طبیعتا خب کاری که کامیوندارها کردن کار بسیار خوبی هست و امیدوارم همینجوری که بقیه دوستان میگن بتونن پشتش بگیرن و به یه جای درستی برسونن که در واقع
حل کردن کل مشکل هست و در واقع بازپسگیری ایران است. در رابطه با بازپسگیری ایران، اگه همینطوری که خودتون میدونید شاهنشاه قانونی ایران رضا شاه دوم همیشه تاکید کردن روی اینکه توی چند سال گذشته که میخوان امید مردم رو به باور تبدیل کنن، به جایی که بگن آره حالا امیدواریم یه طوری بشه، حالا خدا کنه یه طوری میشه، بگیم که بله میتونیم و میکنیم. خب اما متاسفانه راستش بخواد یه انتقاد دارم ازتون و اون اینی که توی 2 هفته گذشته که من برنامه‌هاتون نگاه میکنم، متاسفانه من میبینم یه روند یأس و ناامیدی رو شما دارید القا میکنید. یعنی با اینکه همیشه آخر گزارشگرا همیشه با حالت یأس و ناامیدی و ناتوانی صحبت میکنم، نهایتش اینه که یک نفرینی میکنم به جمهوری اسلامی و این درست اون حالت امید رو هم به ناامیدی تبدیل میکنه، چه خاصی که حالا بخواد امید رو به باور تبدیل کنه. من سپاسگزار میشم اگر که روی این مطلب کار کنید که بتونید بیشتر باور رو تاکید کنید. ما سپر خیلی سپاسگزارم از تماست در رابطه با انتقادی که داشتی وارد. خیلی هم سپاسگزارم که برنامه انقدر موشکافانه تماشا میکنید، برای بهتر شدنش انتقاد میکنید. اما خب ما گزارش‌ها همان گونه که به دستمون میرسه و هر آنچه که هست رو پخش میکنیم که خدایی نکرده در این امانتداری خلافی نکرده باشیم یا اخلالی ایجاد نشده باشه. بنابراین اون روحیه‌ای که در جامعه هست رو ما انعکاس میدیم. امروز روحیه جامعه شده مبارزه، ایستادگی و اعتصابات سراسری، اون داره مخابره میشه. ما اینجا فقط بازتاب و پژواک صدای هم میهنان هستیم در هر کجای این گیتی که زندگی میکنن به سر میبرن. حاتم از زاهدان بهمون زنگ زد. ببین من فکر میکنم که خیلی از اعضای کامیونیتی ما و هم میهنانمون منتظر شنیدن دوباره صدای حاتم بودن. بذار تا قطع شده بگیرمش. بذار بگیرمش. قهرمان من و توها. حاتم جان درود بر تو، رو خط برنامه هستی. ما چقدر منتظر تماست بودیم. امید جان سلام، خسته به روی ماهت رفیق. سینا خواهر گلم سلام. درود به شما حاتم جان. فدای شما. من امید جان اون شب با صحبت کردم فوری برام یه SMS 2 تا SMS خطرناک اومد، گوشیمو قطع کردن. بعد پیش زمان من 3 روز پیش واریز کرده بودن یه فیش 300,000 تومان مخابرات برام زد، بعد خطمو قطع کردن. من الان با یه شماره دیگه باهاتون تماس گرفتم، خطمو قطع کردن که امروز رفتم وصلش کردم. این یک. بعد از یه جای 2 جام بهم زنگ زدم مدیونت باشم، 3 بار بهم از اداره زنگ زدن، بار برام گرفتن اذیت، تخم مرغ برای میلک زابل قبلا کرایه 42 تومن بوده، الان به 150 تومن. گفت آقا بیا شما به 150 تومن بارو بزن تخم مرغ برای میلک. خدا گواه من نزدم. بعد برای زنگایی که بهم زدن برام مشکل درست کردن. 52 دستگاه تلری از دوستان، پسر عمام، خارزاده هام همه خوابوندن ماشیناشون. یعنی خدا گواهی الان من انشالله روز شنبه فیلم بچه منم میگیرم برات میفرستم. فقط برای ما نمیفرستین حاتم جان، برای خیلی از همیهنان. حاتم همون شب که تو گفتی خانومت پا به ما هست و به زودی فرزندت به دنیا میاد، بچهای کامیونیتی ما گفتن فرزند حاتم شد فرزند ایران. قربون شما فدات بشم، سلامت باشین. در خدمتتون هستم امید جان. درود به شرفت. بچهای کامیونیتی اینجا بسیار دارن ازت سپاسگزاری میکنن و میگن ما میدونیم در چه تنگنایی هستی با این شرایط مالی و این پیشنهادهای وسوسه انگیز رو بهشون نمیگی، برای اینکه پای یک اصولی میخوایم بیستیم و یک کار تاریخی رو رقم بزنیم. خیلی ازت سپاسگزارم حاتم عزیز. فکر میکنم ازت پرسشی داشته باشم. نه من فقط میخواستم بگم حاتم جان شما یکی از قهرمانهای برنامه من و توها، قهرمان دائمی هستید و دوباره با این پایداری که انجام دادید و دست ردی که زدید برای این، من به شخصه به عنوان یک ایرانی سپاسگزارم ازتون و واقعا فکر کنم قهرمان بسیاری از ایرانی‌ها هستین. پیام شما رو میشنویم به کامیونداران و مردم. پیام میره به دوستام، همکارای عزیزم، مردم با غیرت و با شرف ایران. خواهشم اینه تا لحظه‌ای که به حق حقوقشون نرسیدن اعتصاب و نشکنن. خدا گواهی اینا هیچی نیستن. همشون ترسیدن، از وزیرت گرفته، از رئیس ادارات گرفته، همه به التماس از تهران گرفته. اون چیه داستان کی شیراز از روی بخار میزد، هیچ عددی نیسته. یه فیلم‌ها، یه حرفا، یه چیزایی براش فرستادن تمام همکارا. من از تمام همکارام خواهش دارم
اصلا نترسند. تا لحظه‌ای که تمام اقتصاد کشور میگن 80%، من میگم 100% دست کامیوندارا هست، دست ما هست، تمام مردم پشت منه. خدا گواهی امید، من تمام دنیا رو، ایران رو دور زدم، 98% همه آتش زیر خاکسترن، یعنی از هر قشری بگی همه منتظر یه جرقه هستن. هیچ کسی از اینا راضی نیسته. اینا بعضیا میگن اینا 4%، من میگم 1% هم اینا نیستن، 1%. حاتم جان، اول اینکه یکی از دوستان اینجا پرسیدن اسم فرزندتون رو چی گذاشتید؟ اسم فرزندمو میخواستم بذارم میکائیل، ولی اسمشو میذارم یعقوب لیث. عجب اسمی. درود بر شما. درود بر شما. و خیلی جالبه. این سوال بعدیم از شما اینه که صحبتتون کاملا نشون میداد که قدرتی که امروز کامیونداران نشون دادن که دارن، یعنی همون چیزی که شاهزادم در پیامشون گفتن، قدرت در دست شماست. چقدر فکر میکنید که این احساس داشتن قدرت، همون احساسی که خود شما دارید، در دیگر کامیونداران، در دیگر اقشار جامعه هم داره حس میشه که ناخودآگاه باعث بشه که اونها هم بپیوندن به این اعتصابات؟ الان همه پشت هم هستن، یعنی کامیوندارا، اتحادی که کامیوندارا دارن، اگر بقیه مردم هم مثل کامیوندارا اتحاد ما رو میداشتن، تمام به حق حقوقشون میرسیدن. من از همه خواهش دارم، از مردم. قطع کرد. تماس حاتم پرید با شوربختی، اما خب من فکر کنم که بعد اون چیزی رو که میگفتند و واقعا فکر قهرمان اینجا توی کامیونیتی ما همه دارن از حاتم دوست دارم ببینم حاتمو. خیلی نه ببینم چهرهش، دوست دارم ببینم. من تماسام کلا همه پرید، اما فدای سرتون شماره داریم. شماره بعدی رو من خدمتتون اعلام بکنم. همینقدر احمق جمهوری اسلامی، همین نمیدونم شماره دیگه الان این بچه‌ها دور زنگ میزنن. درمانده شده، درمانده و دچار ضعف و وحشت. حتی واکنش اون دادستان دونپایه هم حاکی از وحشتی بود که در دل اینها افتاده. میگه کارتاتون رو باطل میکنم، ماشیناتون هم توقیف میکنم، بعد خود نمیدونه این کار رو انجام بده، به اعتصابات بیشتر کمک میکنه. آره دقیقاً. خود 2044 19 17 560 935 شماره تازمونه. 2044 19 17 560 935. با این شماره میتونید تماس بگیرید، رو خط برنامه بیایید و با هم دیگه صحبت بکنیم. من داشتم تحقیقی میکردم که ببینم چجوری میتونیم کامیونداران و مردم برای حفظ و گسترش اعتصابات چه باید بکنند. به چند نکته رسیدم. یک، ارتباطگیری گسترده میان کامیونداران سراسر کشور. یک جوری به همدیگه باید وصل بشین، از شمال تا جنوب، از شرق تا غرب، به همدیگه و از شرایط همدیگه با خبر بشید و آگاه بشید. مستندسازی و رسانه‌ای کردن سرکوب‌ها. اگر بهتون تعرضی میشه، اگر این اعتصابات مسالمت آمیز شما رو میخوان به خشونت بکشن، یا به نام شما میخوان برن جایی چیزی رو آتیش بزنن یا خرابکاری بکنن که زمینه سرکوب و خشونت رو برای خودشون فراهم بکنن، اینا رو باید مستندسازی بکنید و رسانه‌ای بکنید. میتونم تکمیل کنم این نکته؟ اتفاقا این بسیار مبحث مهمی بود، برای اینکه یه تاکتیکی که جمهوری اسلامی میخواد اتفاقا قطعا پیاده خواهد کرد اینه که قبل از اینکه اصلا سرکوب بخواد شروع کنه، تاکتیک‌های امنیتی رو شروع کنه، فضای سرکوب رو مهیا کنه. دقیقاً. اول میخواد همبستگی رو بشکنه. حالا چه جوری همبستگی رو میشکنه؟ قطعا مثلا چند تا از کامیون‌هایی که دارن محموله‌های فوری میبرن، ممکنه محموله مثلا دارویی ببرن، محموله غذایی ببرن، ممکنه مثلا این کامیون‌ها رو حتی آتش بزنن، شاکیان خصوصی رو بیان مطرح کنن، یا حتی مثلا اینا رو نشون بدن که اینا رو توقیف کردن. کامیونداران به خاطر اینکه اینا رو اعتصاب رو شکوندن توقیفشون کردن، حالا بار دارویی میبرن و اینا که بتونن اون احساس خشم رو نسبت به کامیونداران ایجاد کنن. ممکنه همسران فرضی کامیونداری رو بیارن باشون صحبت کنن به لحاظ عاطفی که آره اگه یه روز دیگه ادامه بدن مثلا بشکنن، من بچه‌م مثلا این نداره بخوره، این کارو نمیتونه بکن، این کارو نمیتونیم بکنیم، زندگیمون مثلا به هم ریخته. حالا مادر
مادر و کودکان دیگه که بیارن بگن که در اثر اعتصابات مثلا به ما غذا نرسیده، بچه‌م مثلا اینو نداره. خواستم بگم که ما باید امنیتی زدایی کنیم. ممکنه که حالا دوستانی هم باشن که خیلی به این تاکتیک ها آشنایی نداشته باشن، فریب اینها رو نخورین، قطعا این بازی رو شروع میکنن. در تکمیل حرفی که زدیم بله باید مستندسازی و رسانه‌ای بشه. انواع برخوردهایی که با شما میشه، حمایت اجتماعی از خانواده‌های اعتصابیون خیلی مهمه. اون کسی که در خط نخست اعتصابات ایستاده باید خاطرش از خونه جمع باشه، باید بدون زن و بچه‌اش توی محیط آرومی هستن، بالاخره بهش رسیدگی میشه، تنها نیستن، شبی نصف شبی اتفاقی مردم حواسشون هست، همسایه از همسایه با خبر. این خیلی مهمه، حمایت اجتماعی از خانواده‌های اعتصابیون. نکته پنجم، پرهیز از خشونت و مسالمت آمیز بودن اعتصابات هستش، اما ایستادگی در برابر خشونت و تهاجم. اگر خواستن به هر شکلی با تهاجم، با خشونت اعتصابات شما رو به هم بزنن و بشکنن، باید ایستادگی بکنید، وارد فاز دفاع مشروع از خود میشید و کاملا قانونی است و باید صورت بگیره. این نکات خواستم بگم که مد نظر داشته باشید رفقا. یک بار دیگه تیتروار مرورشون میکنم. ارتباط گیری گسترده میون کامیونداران سراسر کشور، مستندسازی و رسانه‌ای کردن سرکوب‌ها، پیوند با سایر اقشار معترض، اینم خیلی مهمه، کسبه، معلما، دانشجوها و دیگر دوستان، حمایت اجتماعی از خانواده‌های اعتصابیون و پرهیز از خشونت، اما ایستادگی در برابر خشونت و تهاجم. این نکاتیه که میتونید مد نظر داشته باشید. اون مستندسازی از گونه برخورد مسئولین و نهادهای گوناگون با کامیونداران اعتصابات خیلی مهمه. مستندسازی از همه چیز، برای اینکه فردا هر تغییری که به وجود بیاد این یک الگویی میشه برای تغییر که راجبش در کشورهای دیگه صحبت میکنن، آموزش میدن، در خود ایران آموزش خواهند داشت. خواستم تشکر کنم از بابک چالوسی بابت حمایتتون. رضا شیری عزیز هم کمک کردن و نوشتن برای کمک به حاتم عزیز. سپاسگزارم. دم شما گرم. فکر میکنم که یه نفر پشت خط منتظرته. من نکاتی که میخواستم و تا اینجا گفتم، یک چند تا دیگه هستش میون تماس دوباره بهشون اشاره میکنم. مهران بهمون از تهران زنگ زد، از رانندگان تاکسی هستش. مهران جان درود بر تو، رو خط برنامه هستی. درود به روی ماهت مهران. اولین بار همه تماس میگیرم. کار خوبی کردی. خوشحالیم از این بابت مهران عزیزم. تینا خانم خوب هستن. درود به شما مهران جان. من الان 2-3 روزه به این اعتصابات پیوستم. دم شما گرم. تمام رانندگان تاکسی و رانندگان اسنپ و تپسی درخواست میکنم به این اعتصابات بپیوندن برای حمایت از تمام کامیوندارا تا به خواسته هامون برسیم. ما هم مشکلاتی داریم، دوست داشتم که این مشکلات هم برطرف بشه. شما مشکلاتتون چی هستش مهران جان؟ میشه شما هم وجود خود جمهوری اسلامیه دیگه، تا آخرش بخونید دیگه. من خودم ما نمیخوایم. مهران، من پدرم راننده تاکسی بوده، من از خیلی از مشکلاتتون آگاه، اون زندگی رو زندگی کردم در زمان کودکی. قیمت سوخت، قیمت قطعات، ترافیک سنگین. وقتی راننده تاکسی شب میاد میرسه خونه، نه اعصاب داره، نه جون داره، نه توان داره، تمام انرژیش پشت فرمون تخلیه میشه. همه اینها رو با چقدر آدم باید سر کله بزنی، در ماشینو محکم میبندن، نمیبندن، کثیف میکنن ماشینو. همه اینها رو ما میدونیم و باید همه جانب از کامیوندارا حمایت بشه که شما بشید قشر بعدی از شما حمایت بکنه، قشر دیگر از اون قشر حمایت بکنه و در نهایت همه بتونیم به این اعتصابات بپیوندیم و به یک جایی برسونیم آن چیزی که میخوایم و مطالبه گریم اون رو. سپاسگزارم از تماست مهران عزیزم. مهران یه پرسشی ازت دارم. تو یه پرسش دارم پیش از اینکه از هم جدا بشیم. در صنف رانندگان تاکسی تو یک نفری بودی که به ما زنگ زدی تا به اینجا، دیگر همکاران تو ازش خبر داری؟ طرز فکرشون رو میدونی؟ خواستشون رو میدونی؟ آیا این حسی که تو داری دیگران هم دارن؟ همه مشکل دارن، همه درخواست دارن، واقعا مشکلاتشون خیلی زیاده. تو هر کدوماشون صحبت میکنم واقعا ناراحت هستن، یعنی دوست دارن از شر این حکومت راحت شن. امیدوارم به زودی این اتفاق بیفته. سپاسگزارم از تماست مهران عزیز دوست داشتنی و امیدوارم این آخرین تماس دادم، نخستین تماست بود ولی آخریش نباشه. باز هم به ما زنگ بزن. خانم زهرا از شیراز زنگ زده. من تماس خانم زهرا رو بگیرم، نکات تو رو گوش بدیم. خانم زهرا درود بر شما، رو خط قربونتون برم. مرسی فدادشم. خیلی در تماس میگیرم موفق نمیشم، نمیدونم چرا. بله شلوغه مقدار خط. اعلام کنه بگی
اتوبوس‌ها اگر واقعا اتوبوس‌ها این کارا میکردن خیلی بهتر میشد. اتوبوس‌ها مینیسا همه باید همکاری بکنن. بله البته زهرا خانم بهتر بدتر نداریم، هر قشری اعتصابات رو آغاز میکرد بقیه باید بهش میپیوستن و حالا کامیوندارا شروع کردن. پیوندن که الان اتوبوس‌ها الان اعلام کنید بگید واقعا اتوبوس‌ها خیلی چی است. صدا منو میشنم که واقعا اون اتوبوس‌ها از همه به چیزی بهتره. بله الان صدای شما رو شنیدم. امید سپاسگزارم از تماستون زهرا خانم. مرسی فداتون شم. من ساعت برنامه 9 رو خیلی تماس میگرفتم، ساعت 9 با بچه‌ها صحبت میکردم. بله. دیگه یه مریضی پیش اومد دیگه نتونستم بهش که صحبت کنم. امیدوارم بهبودیتون رو به دست بیارید زهرا خانم. مرسی قربونتون. سپاسگزارم از تماستون. سلام برسونید. خیلی خوشحال شدم. سپاسگزارم. دور بگردم. چشم خدا نگهدار. نکات شما رو داشته باشیم تا تماسای من دوباره وصل بشه. بله حتما. از کجا میخواید شروع کنیم؟ از اون یه نکته‌ای که میخواستم حتما بهش اشاره کنم در مورد این بود که چه کسانی میتونن و باید به این اعتصابات بپیوندن، چون میدونم بعضی ها بحث بازاریا رو کردن. ببین یا مثلا یه سری مشاغلی هستن که اساسا ما میدونیم که اینها نمیپیوندند به این سادگی ها. به اینها از کسانی هستن که نزدیک به لحظه پیروزی با شما همراه میشن. البته تینا یه چیزی هم بگم میرسه، ببخشید الان دیگه اون اهمیتی که قشر بازاری در شورش 57 الان نداره اون اهمیت رو. برای نمونه اون زمان کارگران شرکت نفت اگه اعتصاب کردن تونست ضربه بزنه، ولی الان کارگران شرکت نفت اعتصاب کنن اصلا واقعا اتفاقی نمیفته، مگه کارگران پتروشیمی و صنایع گاز و اینا اعتصاب بکنن. یعنی هر بازیگری در برهه زمانی خودش یک نقشی رو باید بازی بکنه. نقش بازاریان الان به نظر من دیگه باطل شده. بسیار نکته درستی رو اشاره کردی، برای اینکه میگم همیشه ما باید نسخه مخصوص خودمون داشته باشیم. حالا این نسخه بر حسب زمانم تفاوت داره دیگه، یعنی به لحاظ تاریخی هم شما نمیتونید الگوی مشابه فاجعه 57 رو اجرایی کنید. زمانی که سندیکا دارید، زمانی که اصلا استقلال وجود داره در این نهادهای اقتصادی که خصوصا وجود دارن. اما میدونید چی کامیوندارا رو متفاوت کرد؟ استقلالشون از حکومت. کامیونداران اتفاقا من داشتم یکی از همکاران روزنامه نگار به خوبی به لحاظ آماری نوشته بودن که ما 500 خورده هزار راننده کامیون در ایران داریم، چه تعداد ماشین داریم، و اینها افراد حقیقی هستند که دارن مستقل از حکومت کار میکنن و اتفاقا دلیل موفقیتشون اینکه تونستن به صورت طبیعی و ارگانیک با همدیگه یک شبکه رو ایجاد کنن. این نحوه اینم خیلی جالبه دیگه. اینا سلطان جاده‌هان خودشون میگن. در این جاده ها که وسعتش از این سر کشور تا اون سر کشوره با همدیگه آشنا میشن، ارتباط برقرار میکنن، زبان خاص خودشون رو دارن. اگر یه بوق خاصی بزنن میدونن مفهوم این بوق، یه نور بالایی اگه بزنن اگه یه نور خاصی بزنن میدونن مفهومش چیه. یعنی یک ارتباط ارگانیک بین اینا شکل گرفته. این خودش متفاوت کرده. من میدونم پشت خط یکی از رانندگان کامیون هست، اما بعدش توضیح میدم که ما باید انتظار داشته باشیم از چه گروه‌های اجتماعی و قشرهایی به این اعتصابات بپیوندن تا حقیقتا جمهوری اسلامی فلج بشه و بیشتر اونها خرد بیزنس ها و خرد کسب و کارها هستن. بله و من یک نکته رو اشاره بکنم. بچه‌ها به شهاب دارابی دارن اشاره میکنم. من آغاز برنامه سپاسگزارم که یادآوری کردید. فراموش کردم یکی از رانندگانی بودن و فعالان این صنف که سابقه بازداشت هم داشتن، الان بازداشت شدن، در بازداشت دارن به سر میبرن. آزادی بی قید و شرط شهاب هم یکی از خواسته های یک خواسته دیگه ای شد که به لیست خواسته های رانندگان کامیون افزوده شد. هر چی از این کارا بکنید اون لیست درخواسته بلند بالاتر میشه و کنار اومدن با راننده سخت‌تر میشه. بهتره صداشون رو بشنوید، یه غلط کردن بگید و حقوقشون رو بهشون بدید. اوضاع براتون پیچیده‌تر از اون چیزی که فکر کنید رقم خواهد. کیانم یه هدیه داده، نوشته برای یعقوب لیث حاتم، نسل آلفای ایران شهر. به چه شود. بریم شیراز، بریم با راننده کامیون صحبت بکنیم. آقا محمود درود بر شما، رو خط برنامه هستین. علی جان سلام، خوبی؟ امید هستم. امید جان سلام، خوبی؟ درود ماهت، درود به شما، سپاسگزارم. امید جان چند شب پیش من تماس گرفتم ولی ترتیب اثری ندادی. من راننده کامیون هستم عزیزم. چه ترتیب اثری باید میدادم؟ چی کار باید میکرد؟
چند دقیقه میتونم صحبت کنم؟ اون که من تماس گرفتم خیلی با عجله صحبت کردم. چشم، من پوزش میخوام ازتون. یعنی فضا نبود راحت صحبت کنید. الان راحت بفرمایید صحبت کنید، من در خدمتم. ما نگاه نه چه کار سیاست داریم نه کار به چیزی. ما چند روزی که اعتصاب کردیم، خواهش دارم از همکارام اگر صدای من میشنون بله یه مقدار طاقت بیارید تا ببینیم چی میشه، ایده تکلیف ما چی میشه. 24 ساعت دارید ایمان جان توی گروه ها می‌نویسن کی اعتصاب میشه، کی میتونیم بریم جاده، کی فلان، کی بیسا نمیذارن. جان الان یه بشکه روغن مال ما شده 3,300,000، یه جفت دسته که ما شده 35 میلیون. خب ما چجوری میگه در میان میگه 25%. آقا محمود الو یه لحظه نمیدونم چی شد اما صداتون رو از دست دادیم. آره محمود جان ما رو از تلویزیون دنبال نکنید. بله من فکر میکنم یک آقا محمود هم تلویزیون رو میبینید، یعنی حالت ویدیو کل دارید با ما صحبت میکنید؟ آره خب نکن دیگه، اصلا تلویزیون رو ببندیم فقط تلفنی صحبت کنیم. نمیشه نه؟ اصلا پرید تمام. متاسفانه تماسشون رو از دست دادیم. ببین برگردیم به اون اخشار، به اون بحث اخشاری که باید به این اعتصابات بپیوندن. ببین بازاری امروز بسیاری از این گروه ها هستن که ذی‌نفع جمهوری اسلامی هستن. خب یعنی از شرایط سود میبرن. جمهوری اسلامی موفق شده افرادی رو رانتی، یعنی اینا افراد رانتی هستن که در زیر سایه جمهوری اسلامی به دلیل اینکه شایسته سالاری نبوده تونستن کسب و کاری رو با امتیازهای ویژه راه بندازن، از این کسب و کار سود ببرن، تونستن وارد دانشگاه ها بشن، تحصیل کنن، مدارک تقلبی بگیرن، نه بر اساس دانش و سواد خودشون یا تلاش خودشون، بلکه بر اساس امتیازهایی که بهشون داده شده، پایان‌نامه هایی که خریده شده، سوالاتی که بهشون داده شده. اینها بعداً در اداره های، در سازمان های دولتی مشغول به کار شدن، خانواده تشکیل دادن، به هر حال خانه خریدن، ماشین خریدن. خب یعنی ما افراد اینا شدن محافظین خاموش جمهوری اسلامی. بله. شما باید به اینا هنرمندان و هنرمندان حکومتی رو اضافه کنی. همه کسانی که اگر ایران به معنای حقیقی خودش آزاد بود و افراد میتونستن بر اساس توانایی‌های حقیقی خودشون در یک بستر مناسب شکوفا بشن، این افراد، این فیلمسازا که امروز جوایز بین‌المللی میبرن، خب نه صرفاً به واسطه تواناییشون، اینو صادقانه دارم بهت میگم، به واسطه نمایش ایرانی که بعد از فاجعه 57 مورد پسند غربی ها بود و اون یک خاور میانه‌ای بود که یک مردمی که عقب مانده تر هستن، مردمی که در فقر زندگی میکنن. خودت میدونید چه داستانایی رو اینا از ایران به نمایش گذاشتن در جشنواره‌های بین‌المللی. در پیرو صحبتای تو هم بگم، علیرضا بیرانوند یه خاطره از بچگیش میخواد تعریف کنه، 8 تا توپق میزنه، اصلا حرف بلد نیست بزنه. دانشجو رشته پزشکی ژئو نمیدونم چی فلان جای دانشگاه فلان جای. آفرین، دقیقاً منظورم همین بود. منظورم همین افرادی بود که امروز اگر که یه پلتفرم بین‌المللی پیدا میکنن، برای اینکه از اون موقعیت استفاده کنن، صدای اعتصابات باشن، صدای کامیونداران باشن، نمایش اختلاف بین ایرانی ها رو به خارجی ها مطرح میکنن. پس بنابراین ما اختلاف داریم، ما الان استحقاق تغییر نداریم. خب ما باید هوشمند باشیم. میدونید چرا؟ بذار اینو صادقانه بگم، برای اینکه در ایران آزاد شایسته این افراد یک دونه فیلم نمیتونستن بسازن. در زیر سایه این حکومت فشل هستش که میتونن فیلم بسازن. برای همینه که امروز اگه پیام میدن حمایت میکنن از کامیوندار، توی پیامشون تهش مینویسن آقای جمهوری اسلامی به زبان غیر مستقیم، تو رو خدا سر عقل بیا، یعنی نرو، یه جوری شرایط رو یه جوری درست کن که ما بمونیم. دقیقاً. برای همین میگم که شما اینا رو فراموش کنید، کنار بذارید. قدرت کامیوندارها رو دیدید، تازه این فقط یک قشره، یک قشره که تونسته جمهوری اسلامی رو این چنین دچار دستاویزی کنه. بله. نانواها نمونه دیگری از کسب و کارهای مستقل هستن اتفاقا. یعنی شخصی که خودش یه نونوایی باز کرده، 3 تا کارگر دیگه داره. در جمهوری اسلامی کامیوندار طبقه متوسط محسوب میشه
بذار اینو بهت بگم، این نانوا صاحب نانوایی طبقه متوسط محسوب میشه، نه این رانتخارایی که امروز ژست میگیرن، کنسرت های وزارت خارجه وزارت کشور میرن تو سالن وزارت کشور میشینن و حال میکنن و نمیدونم مسائل خاص خودشون رو دارن. طبقه متوسط اونایی نیستن که اصلاح طلبها خودشون رو کشتن که تحریم نکنین چون به اینا فشار میاد، بزنین طبقه متوسط در ایران رشد بکنه. طبقه متوسط امروز ایران کامیونداران، نانوایان، گندمکاران، کشاورزان، کسبه‌ای هستن که خرد و مستقل فارغ از جمهوری اسلامی دارن با تمام چالش‌هاش کار میکنن. طبقه متوسط امروز ایران کادر درمانن، پرستاران هستن. این افراد هم به صورت پیمانی حقوقشون داره، هر روز به جایی میرسن که به قول فروید میگه افسردگی اون خشمیه که متاسفانه نتونسته خودش رو به بیرون بده، اون خشمیه که باعث میشه بسیاری از رزیدنت ها جان خودشون رو امروز بگیرن، رزیدنت های پزشکی بگیرن، پزشکایی که در اثر فشار کار بگیرن. در دوران کرونا به دلیل نحوه مدیریت بسیاری از اونها جانشون رو از دست دادن. خب اینها کسانی هستن که قرار گرفتنشون در کنار کامیونداران میتونه تغییر اصلی و اساسی رو ایجاد کنه. یعنی ما نگیم بازاری با شما امروز نیست، با جمهوری اسلامی ذی‌نفعه. این راندخورها، هنرمندان راندخور، کسایی که به نظر مخالف میان، اینا هیچ کدومشون در کنار شما قرار نمیگیرن. برای همین ما باید تمرکز کنیم روی لنجداران، روی راننده‌های تاکسی، روی همین راننده‌های اسنپی که گفتن اینا میتونن کولبرا تبادل رفت و آمد کالا رو مختل میتونید بکنید، سیستم اینها رو فریز میکنید. جمهوری اسلامی زمانی که احساس کنه فقط احساس این که کنترل از دستم خارج شده به دلیل پراکندگی، به دلیل گستردگی، اون روزیه که دیگه توان مقابله نداره. منتظر این اخشاری که هیچ وقت نمیان نشین. و چه کاتالیزر خوبی شده این اتفاق. داریم اقشار گوناگون جامعه رو میسنجیم، یعنی یه الکی هستش. اونایی که مردمیان پای آزادی میهن میخوان بیستن، تکلیفشون مشخصه. اونایی که راندخارن میخوان جمهوری اسلامی همچنان بمونه و خون مردم رو بکنه تو شیشه هم تکلیفشون مشخص میشه. اینجاست که نقاب از چهره میفته. بله. شهرزاد عزیزم تلفن شما رو میخوای عوض کنم؟ پیام شهرزاد رو بخونم. بله 2044 19 17 560 نه 2044 2046 100 827 2044 2046 100 827 شماره تازه اون هست. با این شماره میتونید تماس بگیرید، رو خط برنامه بیایید و نظرتون رو به گوش ما و دیگر همیهنان برسونیم. نکته شما رو بشنوم. یک تلفن دارم از کرج. نکته من نیست، پیام شهرزاد عزیزه. بله. در کامیونیتی من و تو که به زیبایی نوشتین، ملیگرایی نه در شعار بلکه در عمل به مسئولیتمون در قبال میهن معنا پیدا میکنه. ملیگرایی ریشه در عشق داره و ثمره اون پیشرفت، عزت و اتحاده. این حماسه بزرگ در وطن در حال رقم خوردن. حمایت میکنیم تا آزادی میهن. بسیار قشنگ نوشتین. واقعا شما شهرزاد جان دقیق ترین معنی ملیگرایی رو نوشتید. معنی حقیقی ملیگرایی نیستش که ما ایران رو تنها دوست داشته باشیم. دوست داشتن به خودی خود کافی نیست. ملیگرایی یعنی این که ما اون دوست داشتن رو تبدیلش کنیم به یک اقدام عملی، تبدیلش کنیم به وظیفه خودمون برای آزادی اون میهنی که عاشقانه دوستش داریم. یعنی دقیقاً همین حرفی که شما مثلا نگاه خیلی جذابه. ما مادر اصلیمون ایرانه که مادر من فرزند ایران، مادر شما ما مادر اصلی، مادر بزرگه، اون مادر عزیزمون که همه چی بهمون داده ایرانمونه. شما اگه مادرت حالش بد بشه براش چیکار میکنی؟ مگه خودتو با آب و آتیش نمیزنی که سالم شه، سر پاشه، سر حال شه؟ الان ایرانمون، مادر اصلیمون حالش بده. هر کار برای مادرت میخوای بکنی دست به جنبون، همونه، هیچ فرقی نداره، هیچ فرقی نداره. بریم کرج با منوچهر صحبت بکنیم. منوچهر جان درود بر تو، رو خط برنامه هستی. درود بر شما آقا امید. به روی ماهت منوچهر جان، درود به تو. ضمن عرض درود بر شما و تینا خانم، درود به شما و آرزوی سلامتی و طول عمر با عزت برای شهبانوی عزیز و شاهزاده و تشکر فراوان از کامیونداران دلیر و شجاع و زحمتکش. من یه خواهشی داشتم ازتون. میخواستم یه
آدرسی از محل تجمع اعتصابیون بدین. مردم نمیدونن، اینو شما رسانه‌ایش کنید. آقا منوچهر، اصلا اینجوری نیستش قضیه. تمام کامیوندارا در شهرهای گوناگون خودشون دست از کار کشیدن، رفتن ماشین‌ها رو اینجا پارک کردن. خب ببینید مردم میگردن مثلا کجا اینا رفتن پارک کردن و الان که نیساندارا ماشاءالله خدا رحمت کنه امواتشونو که اعتصاب میکنن، من یه پیشنهادی داشتم، بهتر نیست پلاکاشونو بکنن که دیگه کسی نتونه اینا رو بخواد یه ردیابی کنه. آقا پلاکو بکن بنداز اونجا برو. این هم نکته است. ما بازنشسته ها از ما چه کمکی برمیاد؟ ما که نه نیسانی داریم، نه چیزی داریم، نه کامیونی داریم، ما یه بازنشسته هستیم. شما حضور میلیونی دارید. بله درسته، ولی ببینید تجمع در یه جایی باید باشه. الان ما فقط میتونیم از کامیوندارا تشکر کنیم که باعث این اتحاد شدن. و متاسفانه حالا بعضی ها نمیتونن کارشون رو ول کنن یا در اثر یه مسائلی دارن که خود ولی خواهش میکنم از اونها هم یه مقدار دندون رو جگر بذارن. چرا نکنیم؟ منوچهر جان، شما خودتون در تجمعات بازنشستگی های شرکت میکنید. شما هر هفته این تجمعات رو داریم در سراسر ایران. شرکت میکنید؟ بله، ولی میریم اونجا. منتها ببینید هر تجمعی یکی میان تجمع میکنه مخابرات، یکی میاد کارکنان دیگه تجمع میکنن. ما بخشی که مثلا به ما مربوطه ما میریم اونا رو میشناسیم، اونای دیگر هم میشناسیم، ولی این اعتصاب همه‌گیر باید بشه. بله بله. نه اون که بخشی بیاد میان اونو تطمیعش میکنن، یه مقداری بهش کمک میکنن، بعد دوباره ول میکنن، فردا اون سردسته اون تجمع کنه رو 5-6 تا دورورش رو میگیرن و میبرن. اینجوری ما میخوایم نباشه. الان کامیوندارا دختر گلم ببخشید معذرت. آقا منوچهر دوست داشته جان بفرمایید. من یه خواهش دیگه هم داشتم، یه آرزویی دارم. من کمتر از اون هستم که بتونم حتی پایین چادر خانم فاطمه سپهری رو ببوسم. کمتر از اون خودمو میدونم، ولی از کامیوندارا بسیار سپاسگزارم، تشکر میکنم، بلکه اینها متحد کنن همه رو و تمام مردم اقشار بیان جلو. تاکسیدارا اومدن الان، خدا رو شکر. الان شما آقا منوچهر، شما به عنوان یک بازنشسته از کرج دارید صحبت میکنید، قطعا بازنشسته های کرج رو میشناسید، هم دسته های خودتون، هم کارهای سابقتون، رفقا رو میشناسید. چرا خودتون اصلا یه تجمع تشکیل نمیدید برای کامیوندارا ها؟ منوچهر جان، چرا این بار به جای اینکه خواسته خودتون رو مطرح کنید، من دیدم شعار داده میشه، بنر دارن بازنشسته ها، گفتید که گروه های مختلف هم میشناسید، به جای اینکه پراکنده بشن، یک بار شما این بار به جای خواست خودتون و مطالبه خودتون برای کامیوندارا اونجا بیستید، بگید ما بازنشسته برای کامیوندارا هستیم. ببینید دختر گلم، تینا خانم، جانم، این چیزی نیست که من بازنشسته پیرمرد بتونم چیزا. من موقعی که میبینم 10 نفر جمع شدن منم میرم تو، ولی یه سرگروهی باید باشه که بتونه اینا همه رو فراخوان بده. بله با سر میریم. بله با سر میریم. الان شما تجمع میکنید؟ اصلا من الان خودم فراخوان میدم. نه یه سوال دارم ازتون، الان کی فراخوان میده برای شما؟ منوچهر جان، الان که شما تجمع میکنید، بازنشسته‌هایی که هر هفته تجمع میکنن، کی هماهنگشون میکنه؟ نه من الان اعتراف میکنم این هر هفته من نمیتونم برم، نمیدونم کجا هستن، ولی مثلا جلوی مجلس که میریم میبینیم، آره میریم مثلا میبینیم توی یه خیابونی برای ماشینشون، برای اونایی که کلاهبرداری کردن طبق ثبت نام و اینا شرکت ها کلاهبرداری کردن، خب ما میریم اونجا میگیم بله آقا حق اینو چرا نمیدی؟ چرا اجازه دادی یه شرکت کلاهبرداری کنه؟ اگر واقعا شما دولتی‌ها با اینا هم دست نیستین، خب شما حق این بابا بدین، حق این زن و بچه‌ها. دست که من ثبت نام ماشین نداشتم، پولی ندارم که بدم ثبت نام ماشین کنم، ولی من این استدعا دارم کامیوندارا اتحادشون رو حفظ کنن. و خوشبختانه الان فرمودین لنچدارام اومدن جلو، لنچدارام خیلی تشکر میکنم ازشون، رانندگان تاکسی. بله
خیلی ممنون منوچهر جان. سپاسگزارم من از آرزوی سلامتی برای خانم فاطمه سفری، منوچهر بختیاری و دیگر هموطنان دربند. بله سپاسگزارم از تماستون. آقا منم شاهزاده و شهبانوی عزیز برسونید، من دستبوس آنها هستم. خیلی سپاسگزارم ازتون و فکر میکنم شمار بازنشسته‌های کشور از میلیون عبور کنه و یک چیزی که میتونه معجزه این دگرگونی باشه حضور میلیونی ما در خیابون هاست. ای کاش بازنشسته که الان دیگه نامش هم روشه بازنشسته شدن، کار آنچنانی ندارن انجام بدن، معمولا تو پارک‌ها دارن شطرنج بازی میکنن یا یه گوشه جمع شدن دنبال حقوق عقب افتاده هستن. هماهنگی بعد شما الان یک جوری میگیم ما نمیتونیم، ما بلد نیستیم، ما اینا. شما یک زمانی گردانندگان اقتصاد و سیاست‌های این جامعه بودید. شما یک زمانی رئیس بخش‌های گوناگون بودید، در بخش‌های گوناگون پویایی داشتید. تجربیاتتون رو به کار بگیرید برای یک شبکه‌سازی، برای اینکه همدیگه رو پیدا کنید. بازنشسته‌ها در سراسر کشور به خیابون‌ها بیان، دم استانداری‌ها، دم فرمانداری‌ها، دم تأمین اجتماعی، هر جایی که فکر می‌کنید و یک خودی نشون بدید، یک کاری بکنید و چرا که نه. بریم یه تماس دیگه داریم بگیریم از راننده‌های کامیون هست. تهران بهمون زنگ زده. محمد جانم درود بر تو، رو خط برنامه هستی. آخرین تماس امشب. درود بر شما آقا امید. بروی ماهت محمد. درود به شما آقا امید. تو زلزله کرمانشاه و سرپل زها بله از طرف سپاه و از طرف هلال احمر از بنده خواسته شد به عنوان نماینده و لیدر چند تا کامیون کمک ببرم برای مردم زلزله زده. بله. این کار رو انجام دادم، بردم. بعد همکارای من میگن اون موقع که تو برای جمهوری اسلامی آب تو آسیابشون میریختی ما به حرفت گوش دادیم، حالا باید این ور قضیه حرف ما رو هم باز تماس بگیریم منتقل کنیم. توقع به جاییه. بله. حالا به من میگن به امید به شبکه شما زنگ بزنم بگم جاده خراب و روغن و اینها بهانه است، ما لاستیک آجدار میخوایم، رهبر تاجدار میخوایم. این حرفشونه. میگن اینو چه شعار عالی میدن. چه باحال، چه قافیه‌ای ساختن. آجو با تاج تالیشی قافیه نکرده بود. بله لاستیک آجدار میخوایم، رهبر تاجدار میخوایم. بعد این کامیونداران تهران امروز این واژه تهران هم تعصب دارن. میگن تو خیزش مهسا هموطن کردی از کردستان پنندج زنگ زد گفت تهرانیا ترسو هستن، پشت پنجره داد میزنن. حالا میگن هموطن کرد ما وایسادیم، تو هم بیا کفاشی رو ببند. نه ببین این حرفا محمد عزیزم، این حرفا جز این که بخواد نفاق بندازه و اتحاد مردم را از هم جدا بکنه هیچ چیز دیگه به همراه نخواهد داشت. همه میدونن که خیزش 401 از دم بیمارستان کسرا در تهران آغاز شد به خاطر هم میهن کردمون. یعنی برای فرقی نمیکنه. به خاطر نخی خواهش میکنم انقدر هم میهن این کرد و این ما ایرانی هستیم. به خاطر یک دختر جوان ایرانی بله. از تهران شروع شد. این بازیام شما میدونین دوست عزیز، اینا رو اتفاقا رسانه‌های خارج از کشور دیگه میدونین برای کشورهایی که نمیخوان در ایران تغییری ایجاد بشه این بازی‌ها رو اینا رو انداختن. یه سری گروه‌های مزدور هم هستن که پولاشون از کشورهای دیگه میگیرن. ما همه ایرانی هستیم. بله هیچ فرقی نمیکنه. ایرانی هستیم. الانم جان ببخشید الان ممکنه قطع بشه. بفرمایید. من یه 10 ثانیه صحبت کنم با شما. بفرمایید. تلویزیون. امید ما یک مثالی داریم با عرض پوزش. میگه از گوسفند پرسیدن سرتو قصاب میبره با چاقوی سلاخی دردت میاد؟ گفت دردم میاد، ولی قصاب وقتی زیر پوستم باد میکنه و با مش میزنه اون مش دردش بیشتر از اون چاقوه. حالا اگه جمهوری اسلامی کامیوندار رو درک نمیکنه، هستن توی تهران دفاتر مؤسسات حمله بار و دفاتر پیمانکاری که از کامیوندار زالو صفتی میکنن بلا نسبت خوباشون، مثل بهره کشی از بردگان رنگین پوست تحت استثمار قرار میدن کامیوندار رو. جمهوری اسلامی رحم نمیکنه. از انتظار از هموطن دارم، میهن دارم که رفتم خونهشون، مدیر مؤسسه تو ساعت 11 شب برنامه امید ام رو مثل بازی فینال داشت نگاه میکرد. عکس تصویر زمینه تلفنش عکس شاهزاده است، ولی میاد از کامیوندار زالو صفتی میکنه. کامیوندار رو میاد مثل بهره کشی از بردگان رنگین پوست از کامیوندار عرض کردم استثمار میکنه. ما درخواستمون ما از هموطن، از کسی هم میهن، کسی که همکار هست، کسی که شخص هست،
بیشتر از جمهوری اسلامیه. اینا باید درک کنن، اینا باید درک کنن، اینا باید درک کنن. بدرود امید جان، با امید دیدار. سپاس از تماست، سپاسگزارم. و بله هیچ فرقی نمیکنه کدوم هم میهن از کدوم شهر و کدوم نقطه میهن باشه، هر جا براش مشکلی وجود بیاد، هر جا بهش تعرض بشه، حقی ناحق بشه، وظیفه ملی میهنی هممونه، تمام قد پشتش بیستیم و باید این کار اصلا اپیدمی بشه در جامعه. خواستم بگم که گرگی جان سوپرفن من و تو شدن. خیلی خوش اومدید به جمع سوپرفن های شبکه من و تو. ازتون سپاسگزارم. بهنام مصدقیان، ایشون هم به من و تو فن شدن. خیلی خوش آمدید. در پایان یه نکته هم که میخواستم بگم اینه که این گروه هایی هستن که گروه های کمونیستی و چپ خصوصا که همیشه سنگ دل ای کارگران جهان، ای زحمت کشان، همه باید برابری داشته باشیم. وضعیت گروه های کمونیستی کجان؟ کدومشون یه تجمع در حمایت از کامیونداران برگزار کردن؟ کدومشون تماس گرفته با یه اتحادیه جهانی از شرایط امروز کامیوندارا در ایران بگه؟ نیستن. یادتونه اعتصاب کامیوندارا شروع شده بود، ما ویدیوش رو در صفحه من و تو گذاشتیم. همین کمونیست ها و چپ ها دم در دانشگاه جمع شده بودن در حمایت از فلسطین. بله، در شهرهای گوناگون. من همیشه میگم اینجا اون بزنگاهاییه که شما میتونید تشخیص بدید نیروهایی که نه واقعا به دنبال آزادی، ارتزاق از شرایط فعلی ما، کسب و کار از شرایط فعلی و مصیبت و فاجعه ما ایرانیان هستن. توی این بزنگاه هاست که شناخته میشن، چه از گروه های مختلف چپ و کمونیست بخواین بگیرین، چه از هنرمندایی که اینور و اونور براشون فرصت پیش میاد، تریبونای جهانی در اختیارشون قرار میگیره، یک کلمه راجع به یه چنین اتفاق شگفت انگیزی صحبت نمیکنن، راجع به یه مسئله‌ای صحبت میکنن که اصلا اون فرد خارجی اصلا نمیدونه چی هست، اصلا در ذهنش تو اون فضایی که اونا هنوز تو همون فضای مسموم 60 سال پیش خودشون گمن و اصلا براشون ایران و ایرانی ذره اهمیت نداره، فقط میخوان ایدئولوژی و تفکرات پست و پلشت خودشون رو یک جوری یه جا فرو کنن. دقیقاً. بعدش هم دارن ازش سوداوری هم براشون داره. البته الان که فاندها و اینا هم که دولت آمریکا اینا رو قطع کرده، میبینین که خب اینا دیگه نیستن دیگه. یه دونه تجمع 10 نفر نمیتونن تشکیل بدن برن جلوی اتحادیه‌ای که برای کامیوندارا مثلا توی کشورهای مختلف وایسن و اطلاع رسانی کنن. اصلا تا همین الان 7 روز یک هفته از اعتصابات سراسری کامیوندارا و رانندگان ماشین‌های سنگین گذشته، ما هیچ واکنش قابل دفاعی از اینا ندیدیم، مثل بقیه کاراشون که هیچ کدوم قابل دفاع نیست، چه از طرز فکر و ایدئولوژی، همه چی اینا هم همینجور مثل الان. ببین کناروس نوشته که من پول گازو ندادم، خوب کردی، گازمو ندادم، هیچکی نده. درود به شما. بعد میگه که امروز اومدن بردن کندن این کنتور گازی که داشتیم، من شلنگ گذاشتم استفاده میکنم، میدونم کار درستی نیست اما این نافرمانی مدنی منه. درود به شما. من یه مطلب دیگه هم بگم، این چپ ها که داریم میگیم گروه های دیگه اپوزیسیون، یعنی احزاب دیگه هم شامل حالشون میشن. تا همین الان هیچ حمایت همه جانبه و همه جوره هیچ چیزی از این آقایون و از این دستک و دنبک و اینا ما ندیدیم. بله، به هر حال میگم این بزنگاه‌هاییه که باید دور و بر خودتون رو حسابی خوب میتونین بشناسین تو مسیر پیش رو، همونطور که 1401 کمک کرد الانم کمک میکنه. بله، و حالا که اینجوری شد رفقا دست همو بگیرید و ول نکنید، چرا که ما هممون لاستیک آجدار میخوایم، رهبر تاجدار میخوایم.